یکی از بحثایی که بعد از پیپ کشیدن خیلی خیلی موضوع مهمیه، بحث بهداشت دهانه. خیلی ها مسواک نمیزنن، خیلی ها بهداشت دهان رو یه چیز لوکس میبینن یا یه کار تشریفاتی میبینن، ولی یه کار فوق‌العاده واجبه. ببین یه سری کارها هست ما برای دهان و دندان انجام بدیم یا ندیم اتفاق میافته. مدل جرم دندون برای کسایی که به خصوص سیگاریان یه چیز اجتناب ناپذیره، چه مسواک بزنی چه نزنی. اما اینکه بیماری لثه بگیری، اینکه مشکل زبون پیدا کنی یا به خصوص بعد پیپ سوزش زبونت هی بمونه و طولانی تر رو زبونت بمونه، اینا چیزاییه که با رعایت بهداشت دهن برطرف میشه. حالا حتی همون جرم دندون برای آدمای سیگاری هم میگن که اگه مسواک بزنی بعدش نمیشه، ولی به تجربه من میگم که میشه، فقط دیرتر میشه. یعنی جرم دندون اجتناب ناپذیره. خوبه که مسواک بزنیم، اما نه به هدف این که چون سیگار میکشم دندونم جرم نگیره. جرم رو میگیره، ولی مسواک خیلی چیز واجبیه. اما فرض بگیریم من روزی 4 بار پیپ میکشم و حالا سیگاری ها معمولا بهداشت دهانی رعایت نمی کنن، اما افرادی که پیپ میکشن معمولا رعایت میکنن. من روزی 4 بار پیپ میکشم، صبح ظهر شب مثلا دارم پیپ میکشم 3 بار، باید روزی 3 بارم مسواک بزنم؟ نه. ببین مسواک یه حدی بیشتر خودش آسیب میزنه. نهایتا روزی 1 بار یا 2 بار آدم بتونه مسواک بزنه، بیشتر نه. بیشترش فلوراید زیاد رو دندونا باعث آسیب میشه. خیلی چیزای دیگه هستش، بیشترش خیلی چیزا هستش که باعث آسیب موادی که تو خمیر دندون هست باعث آسیب به دندونامون میشه. واسه همین نمیتونیم هی تون هرچی اسمو کردیم بدویم بریم مسواک بزنیم. برای اینجور مواقع دهانشویی بهترین چیزا. دهانشویی هم انواع مختلفی داره، طعمای مختلفی داره که برای کسایی که سوزش زبان دارن بهتره که از مزه آلووراییش استفاده کنن. خیلی من راستش فرقشو نفهمیدم. خود آلوورا برای سوزش زبان خیلی جوابه، مثلا این کمپوتاش هستش خیلی جوابه که بذاریم رو زبونمون. اما با دهانشویی آلوورا من فرق خاصی نفهمیدم بین آلوورا و غیر آلووراش برای سوزش زبان. کلا جفتشون یه شکل عمل میکنن. یه نکته خیلی مهم داریم برای دهانشویی که حتما از دهانشویی بدون الکل استفاده کنیم بعد پیپ. ببین وقتی پیپ میکشیم زبونمون یه حالت انگار چیز داغ خوردیم پیدا میکنه و این با دهانشویی تمیزش که میکنیم زودتر خوب میشه، زودتر برطرف میشه. وقتی هیچ چیزی رو رعایت نکنیم، یعنی وقتی پیپ میکشیم بعدش نه دهانشویی نه مسواکی نه هیچی، یا حتی یه آبم روش نخوریم، میبینیم این همینجوری میمونه، خیلی با سرعت کمتری خوب میشه. ولی درجا بعدش با دهانشویی میشه کار رو جمع کرد، روزی چند بارم میشه ازش استفاده کرد و آسیبی نداره. حالا وقتی زبانمون که اون حالت حساس رو پیدا میکنه، دهانشویی الکل دار که چیز میکنیم، الکلش خیلی کم و ناچیزا، ولی همون کم و ناچیز هم باعث تحریک زبون اون میشه و این سوزش و گزش زبونمون که مونده رو یه هوا حتی تشدید هم میکنه. بعد در کل الکل زبون رو خشک میکنه و بدتر کار رو خراب میکنه. یعنی حالا درست تمیز میکنه ولی کار رو خراب میکنه. این بدون الکلاش هم تمیز میکنه دهن و مراقبت میکنه که دیرتر جرم بگیره دهن، و از اون برم الکل نداره که زبونمون حساس شه یا خشک شه و این حرفا. خلاصه بهترین گزینه همین دهانشویی‌های بی الکله که معمولا اینجوریه که تو درشون مثل لیوانش میمونه. یه ذره میریزیم، لازم هم نیست پر کنیم، هر چقدر که کافیه و تو دهن میچرخونیم. قرقره هم لازم نیست بکنیم.
فقط تو دهن میچرخونیم. و به همین راحتی الان مثلا من این کارو کردم، روش نوشته که مثلا تا نیم ساعت چیزی نخور. اگه بعدش آب بخوریم خیلی دهن تلخ میشه. واسه همین دقیقا کاراتون رو بکنین. یا این میخواین چیزی بخورین همراه با پیپتون بخورین، قهوه‌ای، چیزی، چایی، آبی، هرچی. و بعدش که دهانشویه رو میزنیم باید یه تایمی بزنیم که تا نیم ساعت چیزی نخوریم. به خصوص همون آب که بخوری اصلا تلخ میشه دهن. تا نیم ساعت چیزی نخوریم اوکی. بعد وقتی میگیم آب نباید بخوریم، قاعدتا و طبیعتا بعد از اینکه با دهانشویه دهنمون رو شستیم دیگه لازم نیست بعدش آب بکشیم دهنمون رو، هیچی. یعنی همین که الان دیدین من فقط رومو اونور کردم تو لیوان خالی کردم، ولی کل پروسه به همین راحتیه، هیچ چیزی نداره. حالا بعضیا میگن 30 ثانیه بچرخونین تو دهن، بعضیا 1 دقیقه میچرخونن تو دهن که بد نیست. یا اون 30 ثانیه به نظر منطقیه، 1 دقیقه هم شاید طولانی باشه ولی باز سریقه‌ایه. همین 30 ثانیه این تو دهنتون بگرده، از این لب به اون لب که با فک بسته که قشنگ علای دندونا رد شه و جهت پیدا کنه، حسابی بگرده تو دهن کافیه. خلاصه همین، نکته خاص و عجیبی هم نداره دیگه. فقط خواستین بعد برای پیپ، به خصوص پیپ میکشین، خواستین بگیرین بدون الکلشو بگیرین. اگر هم که کلا میگیرین پیپ مصرف نمیکنین که فرقی نمیکنه. بعد مارک خاصی هم من هیچ فرقی ندیدم، ایرانیش غیر ایرانیش تقریبا همشون یه جورن. تفاوت عمده توی الکلدار و بی الکلشه که بی الکلش برای بعد اسموک استفاده میشه. بعد وقتی مثلا زیاد مصرف داریم، یه سری هستن مثلا پکای چند تاییه یا دیجیکالا این ور اون ور تخفیفی میذاره، دیدین دیگه، پکای بصرفه و از این حرفا. و وقتی چیزی که زیاد مصرف داریم میشه چند تا گرفت که با تخفیف یا عمده تر خرید کنیم. فقط با حواستون به تاریخ مصرفش باشه اگه خیلی زیاد خرید میکنیم. مثلا اینایی که الان من گرفتم تازه گرفتم ولی تاریخ تولیدش 400 برج 11402، اکسپایرش برج 11405، الان 403 هستیم دیگه. 1 سال نشده تولید شده ولی خب مدت داره، یه چند سال میشه گرفت دیگه. خودم هم 2 تا 4 تا اینجوری میگیرم، اونجوری عمده نمیگیرم هیچ وقت. و چیزی هم هست که بد نیست دیگه، خوبه کلن، هم برای لثه، زبون، دندون، برای اینا کلن خوبه. حتما سعی کنین استفاده کنین. بهداشت دهان و دندان خیلی مهمه، هم برای طعمگیری وقتی پیپ میکشین، هم برای اینکه بتونین بیشتر این بازی رو ادامه بدین. فرض بگیر لثتی آسیبی ببینه کلا نتونی پیپ هم بکشی، این بازی رو عملا تموم میکنه. برای اینکه بتونیم طولانی تر بازی کنیم و طولانی تر لذت ببریم، واجبه که بهداشت دهنمون رو رعایت کنیم. مراقب سلامت دهان و دندان خود باشید. مراقب خودتون باشید. تا ویدیوی بعد، خداحافظ.